گفتار دوازدهم. قانون زبان. صدای زنگ تلفن پینک سرور مکتب را خلالدار کرد. او هراسان گوشی را برداشته پی هم لبای لبای گفت. مدیر شعبه معارف فرمان میداد با تطبیق قانون زبان دقت دهید. به نزد دسته مخصوصی وزارت از این جهت کار مکتب‌های ناحیه همان را می‌سنجد. عمل را بهترش از مرتب سازی نقشه مخصوص آغاز نماید. کار را کشال نداده در 2-3 روز قانون زبان را به عمل تطبیق کنید و مانید. سرور مکتب گوشی را گذاشتن برابر سراسیمه‌وار از غلدان میزش چند ورقه را گرفته چیزی نوشتن خواست، اما هرچند زور میزد هیچ الهامش نمی آمد. کاتبه را فرمود تا چای تلخ آورد. چای هم مدد نکرد. با امر او کاتبه جانشینش را دعوت کرد. سرور مکتب جانشینش را از واقعه آگاه نمود و هر دو به فکر غوطه‌ور گشتند. تا نصف شب همکاری نموده نهایت نقشه تطبیق قانون زبان را در مکتب مرتب ساختند و یک نسخه آن را خود همان شب به دیوار مکتب آویخته گویا پارکوه عظیم را تلقان کرده و یا قله آسمانبوسی را فتح نموده باشند. یک چقور گفته ثانی خوشحالانه همدیگر را سخت به آغوش گرفتند. بازیگران از میدان غالب برآمدگی بر این. اینک نقشه مذکور. پیلنی میراپریاتی‌ها برای اجرای قانون زبان. 1. با گپی ادبی ابسپیچید کردن همه معلومات مکتب. 2. ویگوار دادن به آنهایی که زبان تاجیکی را با زبانهای دیگر ارالش میکنند. 3. گذرانیدن پیرزنک زبان و دیگر میراپریاتی‌ها. 4. پستایانی زور و چاتک گذرانیدن درس‌های زبان و ادبیات. 5. در تیپ در مکتب آویختن لازونگی سلام شولور و قانون زبان تاجیکی. 6. کلتورنی ریموند کردن کابینت زبان و ادبیات. 7. با کینا نگلدنوی پسابی ابسپیچید کردن معلومات زبان و ادبیات. 8. برآوردن رسپیسانی برای درس‌های دپلنیتنی از زبان و ادبیات. 9. با کتاب‌های تاجیکی پر کردن پالکه‌های بیبلیوتیکای مکتب. 10. با учебник‌های زبان و ادبیات ابسپیچید کردن خوانندگان همه کلاس‌ها. 11. از حساب اوچسک تجربوی مکتب جدا کردن 50 بند الف به گاوهای معلمان زبان و ادبیات. 12. برآوردن گزیت و فوتومونتاژها و گلاگ‌ها در تعریف زبان و ادبیات و قانون زبان. 13. گذرانیدن سوبودنیک با مقصد دومچمانی به حرف‌های خ، چ، ج و کی ورقه‌های چاپ ماشینکای مکتب. 14. هر سحر گذرانیدن 5 مینوتکا با معلمان زبان و ادبیات. 15. کنترل از بالای بی‌اشیبکا بودن همه دکومنت‌های مکتب. دیرکتور مکتب دجمال نورکالایوف.